خب بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع درس امروز از شما است اکسس لیست. خوبه این اکسس لیست که در کل برای عجیب درد مخوره که ما بتونیم که امین نتورک را خوبتر سکیور کنیم، منیج کنیم. درسته؟ اینطور تنظیمات را مطابق با دل خود انجام بدیم. چطور مثلا دزی کارا چطور ما میتونیم کنیم؟ اگر مثلا ما بخوایم در حساب چیز کنیم، بخوایم اینیا با هم وصل شنه و اینی نتورک قرضینا نداشته باشن ارتباط، یک کار سادهش اینه که اینی پورت کاملا بلاک کنی، اینی کامپیوترها با هم وصل میشه، اینیا با هم یا با هم وصل میشه. اما این کامپیوترها کسا اینی کامپیوترهای دزی قسمت کسا نمیتونه قضی نتورک های متباقی وصل شنه. درسته؟ بازو فایده نداره. او فایده نداره به خاطر از که این دزی نتورک هسته و باز باید قضینا ارتباط داشته باشه. بجز اینکه بعضی پی سی ها یا بعضی نتورک ها که مو مطابق در ضرورت خود نخواستیم اونا با هم ارتباط نداشته باشن. به طور مثال ما میخوایم که این پی سی 192.168.22 قد از این نتورک نداشته باشه و باید نداشته باشه دیگه. ما باید اونو تنظیم کنیم میرم اینطور نه که ما کلا این نتورک بلاک کنم قد دیگراش ارتباط نداشته فقط اینا در بین خودش رو باشه که لازم نه که مثلا ما دزی راوتر رو وصل کنیم. این خود از خود چی یک لوکال میشه. خلاص و دیگه ای که مثلا اینی هاست را قد یک هاست مثلا تو بلاک کنی. مثلا ما میگم که اینی پی سی از محمد باشه، محمد رو میگم که دزیا مسیج نتنه. درسته؟ بس اون می چیکار کنیم؟ بلاک کنیم. میره قضیه بلاک کنیم قد دیگران میتونه این دیگران میتونه دزی ارتباط داشته باشه مثل که میشه بلاک شده نه اون مقسم. بس دیگه اینی قد دوستا خونم ده ویلن تقریبا ویلن نوری است داره. اما این کسا بر اساس آی پی خو این کلا بر اساس آی پی میشه، بر اساس هاست میشه. باز ویلن که بوده که فقط در بین ویلن کار میداد، چیز کار نمیداد نه. اینتر ویلن که میگه باز کلا کار میداد. او در بین لوکال نتورک بود. اینطور نتورک که وین میشد که چندین راوتر میخورد باز او نمیشد نه. مو که او را استفاده میکردیم ویلن اگه دست مانده باشه در اون زمان مو راوتر یوز نمیکردیم، فقط بله سویچ بود. فهمیدی؟ بازور ولن آن کاربرد خود داره، این کاربرد خود داره. فرق شما به اینج بگیم که مثلا اینا اگر ما چی میکنیم اونجا میگرفتیم اینی فرض که اینی پی سی آر کلا دمینه یک ولن مینداخته. این پی سی آر دمینه یک ولن مینداخته بازی پی سی کسته قد دیگه دیگه شید نمیتونست ارتباط داشته باشه. باز اگر مو اینتر ولنینگ استفاده میکردیم باز پس که اینا قد دیگراش کلا ارتباط پیدا میکرد. ما نمیتونستیم که منیج کنیم این کارو. فهمده شد؟ समझ आ गया. خب اینا که ما چیکار کنیم در این قسمت اکسس لیست کار کنیم. بعضی رنج ها هست، رنج هایش ما ولدشون بگیم. اینجا است استاندارد اکسس لیست رنج. استاندارد چی است؟ از یک شروع الا 99 است. ما باز ما فرقایش میگم که استاندارد چیه، چیز اکسپندد استاندارد چیه، اینا چی هستن. خب extended not expanded access list range. این خوب فکر خوب بگین، خیلی مهمه. خوبه چرا که دبل سکیوریتی کار میشه. بس standard expanded range از چند که 1300 شروع الا 1999. بس extended expanded access list range از 2000
الا 2699. ایره فهمیدین ناله؟ این میره امیال فهمیدین که منظور از چیه؟ این تازه قسمت که تو کنه استاندارد اکسس لیست رنج از 1 الا 99 است. یعنی اگر اکسس لیست وقتی مو دمیل راوتر را اپلای منی و از خود یک نمبر داره، درسته که اون نمبر ها مطابق دنزی رنج داده میشه. بس اگر تو در اکسس لیست نمبر از خود عدد بین 1 الا 99 را بزنی، او کسی در بین استاندارد اکسس لیست میه. فهمیده شد؟ بس چیز که است، این استاندارد اکسس لیست این رقم است که تنها بله سورس کار میشه، بله چیز که دستینیشن کار نمیشه. یعنی تو نمیتونی این رقمی که توسط استاندارد اکسس لیست این کار کنی که تو بگیر اینی فقط اینمی هاست، یعنی هاست 10 قد هاست 199 168 20 ارتباط نداشته باشه، قد دیگراش داشته باشه. این تو دایرکتلی ام دبل سورس اینی میشه سورس، این میشه دستینیشن که دزی میسیج کنه نه دبلی از این مستقیمی کارا نمیتونی. تو میتونی این کارا کنی که بگی که اینی قد انزی نتورک ندانه توسط انزی چیز میتونی کنه. خوبه استاندارد چی بس توسط چیز شکسته، توسط انزی اکستندد اکسس لیست ازی تو میتونه که این کار کنه که محدودیت زیادتر میشه که فقط بگه که اینی پی سی قد ازی پی سی نتانه، اما اینی پی سی قد تمام از اینا بتونه ارتباط داشته باشه، قد از اینا هم بتونه داشته باشه. یعنی هاست تو هاست رو میتونید بین ازی بلاک کنی. فهمیده شد؟ समझ आ गया؟ فهمیدین؟ ठीक है ठीक है. بس اینا که است باز یعنی دو دن دیگه از یک است، اینی چیزی که اون بالا توضیحات دادم یعنی عمومش خاصات داره، دو دن پایین داره. فقط اینا اعداد چیزی هست. فرض کو مثلا مو بین راوتر که است دا 199 دن چیز رو مو اپلای منی. فهمیده شد؟ یعنی اکسس لیست را اپلای منی از بعد نیاز داره که 100 دانه دیگر هم اپلای کنی، اما این تا 100 رسیده، تا 199 رسیده، از بعد من نمیتونه که اکسس لیست نمبرینگ را تکراری بزنی. پس چی کار کنیم؟ از کمک انزی استفاده کنیم، از 1300 به بالا استفاده می‌کنیم. خوبه؟ بس اگر مثلا این دیگه شی از 100 شروع کردیم الا 199 الا 200 رسیده، بس آره 200 رسیده، بس از او به بعد شما اگر در کار از شد اونجا نه اگر مو تکراری بزنی او باز خراب میشه، چرا که در بین از اکسس لیست نمبر که در هر پورت از اینا که تو استفاده کنی باید دیفرنت باشه، فرق داشته باشه. بس او که پره شد تو نیاز پیدا کنی از اینا استفاده کنی، اگر نیاز پیدا نشد لازم نه این دو در آخر استفاده. فهمیده شد؟ یعنی برای از یک رنج زیادتر کنه. خلاص سوال سوال ندارد؟ خلاصه اینا تاکن مو چیکار منیم؟ مو اینجا کار منیم که باید اینی هاست دوی از مو قدنزی نتورک ارتباط نداشته باشه و قد دیگرها تمام داشته باشه و این نتورک هم قد دیگرها تمام داشته باشه اما قدنزی هاست نتانه ارتباط داشته باشه. فهمیده شد؟ یعنی بین از این نتورک مو بعضی فایل هایی هست که نباید این محمد از دسترسی داشته باشه. بگی سوال خود. آفرین. نه نه نمبر بدی اکسس لیست که خود چه گروه خب
فرض که ما میخوایم یک دونه اکسس لیست دبل از این راوتر اپلای کنیم که اینی پی سی قضیه پی سی نتونه ارتباط داشته باشه، قضیه نتورک خوبه. باز دبنی امزی راوتر که است یک دونه اکسس لیست دیگه تعریف کنم که نمبر از رو میدیم دو فرض کو. باز میخوایم اینی نتورک قضیه نتورک نداشته ارتباط نداشته باشه. باز اینی رقم در برای هر رول خو یک دونه اکسس لیست نمبر باید بدی مختلف باشه. Did you get it? خب شروع کردیم دیگه به نظریم. بله راوتر خماریم، بله راوتر کلیکن. اول چک کنیم که آیا ارتباط داره یا نداره. بعد از او باز کد خود بلش کار کنیم. خوبه؟ آره داره دیگه قبلا چک شد. نشد یا شد. این ریپلای هم ده. باز یک دیگه ارتباط دارن، درسته؟ فهمیده شد؟ اینال ما میخوایم چیکار کنیم؟ انیمی هاست هم میگم که قدیمی نتورک ارتباط نداشته باشه. بریم بله راوتر خود. اینجا اول باید اکسس لیست رو تعریف کنیم. خوبه؟ اکسس لیست این قسمی تعریف میشه. تو که این اکسس لیست گذاری در اینجا قسمت که است تو باید اکسس لیست نمبر را بزنی. اونم در کدام مود؟ در پریویلیج مود. خوبه؟ در قسمت ما میزنم یک یعنی منظورم یک که زدم این چیه؟ در کدام رنج هم ده؟ در قسمت اکسس لیست استاندارد هم ده. استاندارد اکسس لیست هم ده دیگه نه؟ چون یک زدم. اگر ما اینو میزدم 200 در کدام رنج میمد؟ 200 ندارم راستی تا 199 است. اگر میزدم مثلا 150 پس ما فعلا یک میزنم. خوبه؟ باز این میدونم deny host. کدام هاست؟ اونو هاست ده سه. خوبه؟ انتر کن. دیگه کسی چی کار میده؟ قسمت اکسس لیست بس امو اکسس لیست نمبر بزن یک پرمیت یعنی دیگرایش اجازه داشته باشه. پرمیت انی انتر. بس اینا رو چی کار می‌کنی؟ قد کدام نتورک میخوای که بلاک شنه؟ ما میخوایم قد اینزی نتورک بلاک شنه. پس چی کار می‌کنی؟ همه اینترفیس نمبر رو اینجا بزن. int fa 00 همونطوره؟ بس اینجا بزن IP access group که زدی. بس اینجا نمبر میخوای کدام نمبر رو باید بزنیم؟ اما نمبر اکسس لیست خوره یک بودک. اینجا بزنیم out enter exit. یک دفعه چک منه میره. توکن بلاک شد نه؟ هلو بلاک شد. اینا رو چک کنیم که قد دیگه نتورک ها ارتباط داره یا نداره. قد دیگه نتورک ها باید داشته باش. 10 2 اینی نتورک ها خوبه؟ 10 2 از مکجایه نه این دیگه نتورک. داره نه؟ قد نتورک 20 منیم.
دیگه کلا ریپلای داره با چیز کنکشن هسته با جود از همون نتورکی که ما خودمون بلاک کرده بودیم. فهمیده شد؟ هلو. بسیار خوب. فرق شنال ما بلدیتم بگیم it is on the way going to be told to you. هنالي مت فعلا دبل استاندارد کارن دبل एक्सटेंडिश डबल नरसे از پشت از دو باز एक्सटेंडिश بلدشم کارن. समझ आ गया؟ فهمیدین؟ ठीक है ठीक है. این دفعه چیکار کنم؟ این دفعه ما میخوایم که گود و میخوایم این دفعه چیکار کنیم که اینی نتورک میخوایم اینی نتورک بلاک کنم بگیم که کدام قد اینزی نتورک ارتباط نداشته باشه. نتورک قد نتورک میخوایم بلاک کنیم این دفعه. فهمیدی؟ هلو. اینی نتورک را نتورک 2020 را قد نتورک اینزی نتورک میخوایم که بلاک کنیم. اینا رو میخوایم این نتورک ها با این ارتباط نداشته باشه، دیگرش با هم ارتباط داشته باشه. این یا قضیه ارتباط داشته باشه، این قضیه ارتباط داشته باشه، این قضیه هم قد اینزی هم داشته باشه، اما فقط اینمی دودن نتورک با هم ارتباط نداشته باشه. موریم بله روتر چیز کار منیم در اینجا قسمت اکسس لیست تعریف منیم. خوبه؟ اکسس لیست چون یک شیره یوز کردیم دو میزنیم ناله. فهمیدین ناله نه؟ چی کار منیم؟ هلو. بسیار خوب. بس یاد چون باشه در دو قسمت تو که ما نمیتونه وانو رقمه ای آفرین. اینال توخ که در قسمت کسته توخ کو چیکار کردیم در لیست زیر تو گرفتیم در بال نکسته وان گرفتیم دزید اگر وان بگیرم این کار نمیده به خاطر او قبلا یوز شده. فهمیده شد؟ دیگه که توخ که اینجا من گرفته بودم اینی هاست رتنا این هاست میشه نه؟ ده سه این هاست را قد اینزی نتورک چیز بند کردم کلوز کردم بلاک کردم. اما بازم دو خاطر اینجا دادم تا که access list one deny host number اما host id رزیدم در اینجا یا IP host خود رزیدم در قسمت. اما حال این دفعه کسته host را نمونم نتورک قد نتورک بلاک مونم. بس چیکار کنم در قسمت host نمایه چیز خیل مایه نتورک مایه IP شی. فهمیده شد؟ که او رو میزنیم 20 صفر. خوبه؟ وایلد کارت چی میدونم از کدام نه او دبل راوتینگ دیگه. وایلد کارت خدا چون منده دیگه خوانده بودیم در SPF. ای کلاس چند است؟ کلاس A نه یا کلاس B؟ خب اینجا که وایلد کارت چی میشه 255 چون که وایلد کارت همیشه کسته ولته یا سرچپه چیز خلاصه و به خاطر که این کلاس A است باز ثبت ماس میشه که 255 000 اما وایلد کارت چی میشه ولته ازو برعکس ازو. سمجھ آ گیا؟ انٹر این دفعه بزن اکسس لیست باز نمبر چی بزن اکسس لیست نمبر چی 2 اما قبلا که بود اما رو باید بزن پرمیت any. فهمیده شد؟ انتر. اینال چیز کارون در قسمت اینترفیس نمبر بزن قد کدام دبله کدام روت
جان ما که سبنت ماست گفتم میرم ما وایلد کارت گفته رای این وایلد کارت سبنت ماست نیه. میشنم اگر این سبنت ماست باشه آره اشتباه شده، اما این وایلد کارت خب سبنت ماست نیه. وایلد کارت همیشه برعکس سبنت ماسک میشه. خلاص الان از کلاس سی کسته نه، از کلاس سی کسته مو صفر آن کلاس سی کسته صفر داره چیش میشه سبنت ماسک میشه صفر 255 نه 255 255 آخرش صفر میشه. باز وایلد کارت چه ولتیز میشه صفر 255 255 255 میشه. فهمیدی؟ نه خو یک است وایلد کارت این که بستو آن سب یک گپ است درسته که یعنی تر میشه خو یعنی تر میشه سبن ماس یعنی تر میشه. اما اگر امیر ولتا کنیم جای ایر که ولتا کنیم در جای 255 میشه صفر، جای صفر میشه 255 متر نیه وایلد کارت این تو میشه. فهمیده شد؟ اینجا باز میزنیم اینترفیس نمبر آن اینت اف ای مور اینترفیس نمبر تاخنیم مو میخوایم اونمون نتورک قدینزی نتورک باید که بلاک باشه اون طرح دیگه نه. بس اینترفیس نمبر هم زیر میزنیم 0 و 1 0 و 1 انتر. بعد اینجا آی پی اکسس گروپ اکسس لیست چی چند بود؟ دو نه؟ اوت انتر کارش خلاص. اینا چیکار کنیم یک دفعه پینگ منیم چک منیم که آیا خب ای خود دیگه است ایمیل که ده کنم ده دو رو میگردد کجایه نه؟ تو کو بلاک انریچبل نه؟ این دفعه دستش میزنم یعنی مو چشم پد کدام در پد ده دسته اون بال نش میگه موشه قضو میشه 100% باید شونه ده ده سه ریپلای امات قد از این نتورک ایسون هم منیم 192 168 22 باید شونه صحیح شد؟ داخل بیست آره منظور تو یعنی انمی میخوای قضیهش کدام از اینا نشنه؟ ها؟ این سوال تو خیلی خوب سواله بجا سواله فقط اینا رو گوش ما بلده تو بگیم خوبه؟ منظور تو اینجا که ما یه رای انتر کردیم گرفتیم این نتورک فامیلی 20 قد فامیلی 192 ده دو بلاک کردیم. منظور از تو اینجا که مثلا اینمی نتورک داده فرض کو نتورک داده
کس فامیلی ده قد هیچ کدام از اینا ارتباط نداشته باشه اما بین خودشان داشته باشن. منظور میاره؟ خب کجا برو؟ کجا برو؟ چی بلا محمد تو. خب در این قسمت چیکار می‌کنیم؟ در این قسمت اکسس لیست نو تعریف کنیم. اکسس لیست 3 خوبه؟ باز اینجا می‌ذاریم دینای. دینای چیست خیل؟ دینای اونمون نتورک. کدام نتورک؟ ده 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 صفر. وایلد کارت از چنده؟ صفر 255 5 255. صحیح شد؟ انتر. ایناله اکسس لیست. اکسس لیست نمبرش باید بزنیم 3. پرمیت any. بس اینترفیس را اینترفیس نمبر امزی رو میزنیم. خوبه؟ اینت اف ای 0 0 0 0. خب آی پی اکسس گروپ چنده؟ 3. اینی را اوت نزنین، این بزنین. خوبه؟ چرا؟ از پیش ما اوت میزدی نه؟ هلو این از این خاطر بزنین. خوبه؟ این از این خاطر این بزنین چون که تو که مچ کار میکنیم بله این زیر روتر که کار کردیم بله از این روتر که کار کردیم آی پی ادرس مو بله از این روتر کار کردیم اما آی پی ادرس این زیر روتر گرفتیم تو که بلاک از اون طرف کردیم از این خاطر اوت مایه اوت هم ده. اما این دبله خودم زیر روتر کار شده، دبله خودم زیر روتر کار شده و آی پی ادرس بلاک شدنی هم امزی چیز نتورک گرفته شده، امزی روتر گرفته شده. از اون خاطر باز این چیز کار منیم این میزنیم این آلتاق کن وانه این اینا رو اگزیت کن. اگزیت که کردی بعد رو با چک کن. بینگ دا سه. Yes, it is not working. It is blocked. Did you get it? Now check, let's check the others. Yeah, of course, why not? Because I have like you students. Energetic. Da, da, da. Huh? Tohku ana shudak ne? خب تا اینجا برایشون واضح شد؟ واضح شد نه؟ میشه او بیاد در او باید شونه در یک چیز زده و در یک سویچ زده اینجا باید که نمبرش رو چنج کنم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 1
پینگ ده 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 دو. نه صحیح شد. فهمیده شد. خب پس او ترکی است. دمزی قسمت یک سوال دارم، اما هر کدامتان جلدی جواب دادین دیگه بسیار خوب میشه. اینمی چیزی که مو پین کردیم، ما میخوایم که انمیال اینمی راوتر اینمی پی سی در سه قد پی سی در دو ارتباط نداشته باشه. پس چیکار کنیم باید؟ اه؟ اصلا نو بگیم انمیال زیا گفت که چک و آیا همین در سه قد در دو ارتباط داره یا نه. ارتباط داشت، اما ما میخوایم اینمی ارتباط نداشته باشه، اینمی رو بلاک کنیم که اینمی در سه قد در دو نداشته باشه. پس چیکار کنیم باید؟ بگی محمد، محمد بگی. در کجا بلاک کنه؟ چطور بلاک کنه اینی گابه نه؟ از خود پیسی چطور؟ او از او خود پیسی آی پیش بلاک نمیشه جانم. مطمئنم که تو خبری تو غلطی هستی. تو از گیر سخت نمونه بگی. و تو گوی چیز میخوایی؟ کاملا صحیح، کاملا درست گفتی، اما نه اینجا او تو کار نمیده. فهمیده شد؟ این مفهمی چی کار میکنه؟ در این جسته که ما موریم در کمک ویلن ضرورت داریم. چی کار منیم؟ اینال مو اینال تو کو اینی پیسیا که دینج ما از راوتر اوت میشه. آره از راوتر که اوت شد تو مو که دیجی اکسس لیست میذاریم باز اینی اینترفیس نمبر رو میذاریم، نه اینی اینترفیس نمبر ها رو میذاریم. بس اینی تو کو این هر دو پی سی اگه 10 تا پی سی باشم کلا در یک اینترفیس است. پس ما نمیتونیم از توسط اکسس لیست این کارش کنیم. خوبه؟ پس اینجا باید چیکار کنیم؟ باید کستا بریم در کمک ویلن دبل سویچ کستا مون نمیتونیم اکسس لیست تعریف کنیم. دبل سویچ اکسس لیست سپورت نه. اما نگفتی؟ یکش در یک ویلن مینداز، دیگهش در دیگه ویلن مینداز، پی سی از بین خود سپریت میشه. خلاص. های خب اینا لکسته این بخش استاندارد از ما خلاص شد. خب واضح یک دفعه خلاصش بلدش بگیم ما در بین اکسس لیست استاندارد چی کارا کردیم. گرفتیم هاست را قد نتورک بلاک کردیم، نتورک را قد نتورک بلاک کردیم، دیگه یک نتورک را قد بسته نتورک بلاک کردیم. فهمیده شد؟ یعنی سه کار انجام دادیم. هاست قد نتورک، نتورک قد نتورک، نتورک تو آل نتورک. تمام شد؟ کار کردیم، سه چیز را کار کردیم. فهمیده شد؟
Hello. Ah, the difference is this, that in this standard access list we can block network to network and PC to network, network to all network. But in extended one we can block just one PC with one PC, host to host. Okay, network to network. مو دمینه استاندارد کسته مو فقط میتونیم چیکار کنیم که پی سی را یعنی فرق علمیه دیگه نه که ما دمینه استاندارد کسته میتونیم که چیکار کنیم پی سی را قد نتورک بلاک کنیم نتورک قد نتورک بلاک کنیم و آره امی چیز را اما در بین اکستندید کسته فرقش ای است که بس ما میتونیم که چیکار کنیم یعنی دایرکت هاست را قد هاست هم بلاک کنیم که اینی هاست بیت نه قضیه هاست بلاک کار کنه که مود این کار را در بین چیز نمیتونستیم، نه در بین استاندارد نمیتونستیم. وقتی ما میگفتیم اینی پی سی را قضیه بلاک میکردیم قد بسته امزی نتورک بلاک میشد، یا مثلا اینی نتورک قد نتورک بلاک میشد. اما ما این دفعه ما میخوایم اینطور نکنیم، ما میخوایم اینی پی سی فقط قضیه پی سی وصل شده نه قضیه پی سی بیت نه قضیه گرچه دزی نتورک است اما قضیهش بیت نه فقط قضیه پی سی نه هاست تو هاست. بس این کسا در بین استاندارد نمیشه، مو در بین اکستندید منیم کاره. Is it clear for you? Hello, Mr. Muhammad. سوال. Good. Mr. محمد سوال نداره؟ بریم پیش. تو خواسته گوش کردی. فرق بین اکستندید خد استاندارد چیه؟ فرق بین از اینا ای است که در بین استاندارد کسته مو فقط میتونیم ای کار کنیم که نتورک قد نتورک بلاک کنیم، هاست را قد نتورک بلاک کنیم. اما نمیتونیم که ای کار انجام بدیم که هاست را قد هاست بلاک کنیم. به طور مثال ما میخوایم این پی سی 10 قد پی سی کدام کسته 2023 ارتباط نداشته باشه، قد دیگه تمام داشته باشه. این کار ما در بین استاندارد نمیتونیم، اما در بین اکستندید کسته ما میتونیم چیکار کنیم که انمی پی سی را فقط قدرزی پی سی بلاک کنیم. با قدرزی پی سی دیگهش کار بده، قد دیگه تمام کار بده، اما فقط این پی سی تو پی سی کار نده. این کار ما در بین اکسس لیست اکستندید والا میتونیم، اما در بین استاندارد نمیتونیم. فهمیده شد؟ آره بریم پیش در نظره. یک دفعه همزه اکستندید چی هم کار کنم بلدشون باز دیگه درس میشه خلاص. خوبه؟ نه لایی همی آخر شده دیگه، همی رو باید خلاص کنیم که بس خراب میشه. نه یه فقط یک آی پی زدنیم، فقط پی سی قد پی سی بلدشون بلاک کنم دیگه خلاصه. ما اینا ای روترا ریست کنم به خاطر اینکه ما قبلا ارنج کردیم نتورک ها بلاک ده بین خو پس یارو باید آزاد کنیم تا دیدیم توسط کار کنیم. لازم موریم. محمد یک سوال. وقت سوال گم نشو کجایی؟ چیز که هسته سوالیه تو کو ما که هسته چیکار کردم اینی روتر را ریست کردم روتر را نه تمام چیز دیلیت شد، تمام چیز دیلیت شد. اینا پس اینا با هم ارتباط دارن، قانونا که مبلش پیاده کردیم تمام چی دیلیت شد، پس اینا ارتباط دارن. پس در صورتی که نتورک های مختلف با هم وصل نمیشه پس چرا اینی پی سی اینا وصل میشه؟ یا دلش چیه؟ گرچه ریست شده.
یک دفعه دیگه هم خواه اینال تو کو کل گوش نشده مزو خاطر ساسته بجاشته چیز که است توکن اینا پی سی آر که ما قانون بلش اکسس لیست اپلای کرد دیگه که داریم بعد ما راوتر رو چیکار کردم ریست کردم نه ریست کردم اینا لو قانون دیلیت شده قانون دیلیت شده یک است بین خو پسکی تمام کار میدیه و یک چیز دیگر ما باید داشته باشیم که ما گفته دیم که زمانی که دو سه راوتر زده میشن و نتورک های مختلف با هم ارتباط نمی داشته باشن در صورتی که راوتر هم ریست شده پس این نتورک های مختلف چرا با هم ارتباط دارن خب راوتر ریست شده راوتر ریست شده جل... راوتر فقط خاموش که روشن که ریست میشه دیگه آن بس تمام چیزایی که بلش زده دی کلا ریست میشه آره دیگه آن نه دبلیو آر نمیشه من اصل ما این میر میخواستم بگیم که این میر ما راوتینگ انجام دادیم بلش نه باز او را دبلیو آر کردم اما اکسس لیست آره او دبلیو آر شده از او خاطر تو که ما ریست هم که بودم می اچ او دیلیت نمیشه اما اکسس لیست که ما دبلیو آر نکردم که ریست کردم و دیلیت شد نه فهمیده خب اینا یک دفعه چک کنیم که آیا اینمی نتورک قد ما میخوایم اینمی ده دو کسته قد کدام ارتباط نداشته باشه قد اینزی چنده ای؟ ده سه 192 168 ده سه ارتباط نداشته باشه خوبه پس برای از این کار ما چی کار کنیم ما این دبل ازی آن دبل ازی راوتر میم بله راوتر که ماده اول چک کنیم که ارتباط داره یا نداره که بس وقت نگیم که از قبل ارتباط نداشته بوده هیچ داشته کدام پیسی را اینی پیسی را چک کنیم ده سه را قد ده سه مونوسو باید ارتباط داشته باشند ها چیز کردم تو کو پینگ کردم پینگ شد حال صحیح شده اسکریم نت شم سلوش تخی حال صحیح شد خب حالی که ما میخوایم فقط اینی پی سی داره قد پی سی کدام کسه 192 168 23 کسه کلوز کنم بلاک کنم اول پینگ کنیم که اینا با هم وصل هستن یعنی باید وصل باشن
یا قدم زود ده سه منم که قبلا چک کردیم. یعنی ده سه را قد زید ده سه اینا رو بلاک کنم که کار ندین باید. از قسم ولی کنفیگریشن مود بریم. از این چی باید اکسس لیست تعریف کنیم. اکسس لیست اینجا که است باید از اکستندید بگیریم به خاطر که هاست تو هاست بلاک کنیم. 101 گرفت 102 گرفت مثلا 100 بال باشه. خب از این قسم نویسیم چیز دینای چیز آی پی هاست. کدام آی پی هاست؟ ده دیگه فرقش اینجا است که در چی در استاندارد کسته آی پی هاست نمیزنیم، فقط هاست میزنیم، اما در اکستندید کسته ما باید آی پی هاست بزنیم. سه این قد کدام بلاکشن باید که قد ده نه قد 192 168 ده سه. کدام بود 192 168 ده سه و ماسک ازی میشه دوست باید سرچه پیش میشونه 0 0 0 کلا 0 ناچارس بلاک شنه. اکسس لیست 101 پرمیت که داریم اینجا قسمت آی پی بزنیم. بس اینی دیگه فرقش است اینجا دو دانه اینی مای آی پی مای و دو دانه اینی مای دیگه اینجا اینترفیس نمبر رو باید بزنیم. اینترفیس نمبر اینی اینترفیس نمبر زده میشه به خاطر از که ما اینی پسیر بلاک کرده نیستیم. انتر اف ای 0 و 0 آی پی اکسس گروپ 101 این چک کنیم اینا رو قبلا پین کردیم اعتبار داشت، حالا پین کنیم که باید اعتبار نداره تا که دستینیشن فیلد و دیگه پیسیش باید داشته باشه و دو ریپلای کرد. درس امروز از ما قسمت تمام میشه. موفق باشین دیگه وظیفه خانگیتان انجام